سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه ویدیوی دیگه از بررسی اشتباهات و ضررهایی که میتونیم داشته باشیم میخوام تهیه کنم و حسابی ازش استفاده کنید. امیدوارم که به دردتون بخوره. چیزی که امروز در موردش میخواستم صحبت کنم این مدل 2022 هست که اینجا اتفاق افتاده و میخوام بررسی کنیم ببینیم که اگر میخواستیم اشتباه کنیم و استاپ بخوریم اینجا چجوری میشد، چه اشتباهی میشه کرد و چجوری میشه جبرانش کرد. خب این از اینو من دیلینگ رنج رو اینجا میذارم باشه برای اینکه جایی که میخوایم روش کار کنیم رو بدونیم. بعدش میرم تو تایم فریم 1 ساعته. خیلی مسائل دیگه هم هست که این وسط میشه اونا رو هم در نظر گرفت و بررسی کرد، ولی من کلیت این موضوع رو توضیح میدم و چیزی که میخوام رو بهتون منتقل میکنم. ما اینجا یه دیلینگ رنج 1 ساعته داریم که این دیلینگ رنج ما، این محدوده معاملاتی ما سعودیه. چرا؟ به خاطر اینکه توی محدوده‌ای که دیروز داشتیم اینجا که توی ویدیوهای قبلی هم در موردش گفتم یه دیلینگ رنج سعودی داشتیم که اومد شکسته شد و شکستش هم معتبره. حالا که این همه مدت طولانی قیمت داشته با یه حرکت اکسپنشنی قوی حرکت میکرده رو به بالا و سرعت و قدرت هم توش واضح و مشخصه، ما میتونیم اینو به عنوان مارکت شیفت در نظر بگیریم و سقف دیلینگ رنج 1 ساعته ما رو اینجا شکسته و شکستش هم معتبره و همه جوره داره توی این تایم فریم 1 ساعته به ما نشون میده که روند ما صعودی شده. دو تا سناریو رو اینجا میشه در نظر داشت. یکی این که ما اگر تایم فریم روزانه رو بریم نگاه بکنیم، اینجا میبینیم که هفته پیش ما یه شکست رو به پایین داشتیم و یه روند رو به پایین هم داشتیم که توقع داریم قیمت باز بیاد پایین تر تو تایم فریم روزانه. یکی از چیزایی هم که توقع ما رو قوی تر میکنه اینه که هفته پیش اومد تا این پایین و اینجا روز دوشنبه اومد کفهای برابر ساخت و بعد برگشت بالا. این سقفی که اینجا ساخته بود و این سوینگ های رو یه سایه بالاش زد و برگشت پایین. یکی از سناریوهایی که وجود داره اینه که طبق همین شکستی که اینجا داشتیم قیمت برگرده بیاد پایین تر، مخصوصا که کفهای برابر هم ساخته و بیاد این کفها رو جمع کنه. بعدش تارگت های ایپتا رو داریم و تارگت های پایین تر هم داریم. دیلینگ رنجی هم که ما اینجا داریم مربوط به تایم فریم هفتگیه و اگر نگاه بکنید قیمت میتونه حداقل تا این 50% یا اوتی هفتگی هم بیاد که تا تارگت 40 روزه ایپتا هم میتونه زده باشه. این میشه یه سناریو. اگر بخواد این سناریو برای ما کار کنه، این مارکت شیفت توی 1 ساعته فیل میشه و قیمت برمیگرده پایین، از پایین میشکنه و میاد سراغ تارگت هایی که تو تایم روزانه دیدیم. این یکی از سناریوها. یه سناریوی دیگه که وجود داره اینه که همه این چیزایی که گفتم اشتباه باشه و قیمت بیاد توی ارزون فروشی 1 ساعته سفارش‌ها رو اینجا پر بکنه و برگرده بره بالا. اگر بخواد بره بالا هم که اینجا تارگت بالای بازار هم زیاد داریم به عنوان نقدینگی سمت خرید یا همون بای ساید لیکویدیتی. غیر از این دو تا سناریو من چیز دیگه ای رو خودم واسه کار خودم در نظر نمیگیرم و هر کدوم از این دو تا سناریو هم بخواد کار بکنه قیمت باید بیاد به این 50% مارکت شیفتی که تو 1 ساعت زده حداقل برسه. حالا اگه بخواد پایین تر هم بیاد که هیچ، ولی تا این 50% باید بیاد، یا بیاد زیر 50% بره به سمت بالا که سناریوی دوممون بود، یا اینکه بیاد زیر 50% و برگرده همه رو بیاد پایین تر که این هم میشه سناریوی اول. در هر دو صورت باید بیاد توی ارزون فروشی. این دیدگاه رو من دارم و امروزم که داشتم کار میکردم با این دیدگاه حرکت میکردم. این دیلینگ رنج 1 ساعته که کشیده بودیم اینجا مشخصه این 50%شه و امروز اومد اینجا یه مدل 2022 رو برای ما شکل داد. حالا بررسی کنیم ببینیم اینجا چجوری میشد استاپ بخوریم. دیگه ما تصمیم گرفتیم برخلاف
فکر کنم کل دنیا که همه میان سوداشون رو نشون میدن، چند روزه که من شروع کردم دارم ضررها رو پخش میکنم و در مورد اونا توضیح میدم و کجاها میشه اشتباه کرد، کجا خودم استاپ خوردم. و بیشتر به جای این که مثلا همه جای محصولات آموزشی و این دوره ها و اینا که میبینیم همش سودا رو نشون میدن، حتی خود مایکل، البته مایکل خیلی جاها توی اون ریویو ها و اون لایو هایی که توی یوتیوب میذاشت خیلی وقتا نشون میداد همون موقع پوزیشن میگرفت، استاپ هم میخورد و از قبلش گفته بود که الان شرایط مناسب نیست واسه کار کردن، اگر هم خواستید کاری بکنید اولا از رو من کپی نکنید، دوما حجمتون رو بیارید پایین‌تر چون شرایط مناسبی نیست. یکی از جایی که من دیدم اونجا بود که استاپ خوردن مایکل هم دیدم، البته که بعدش چند برابرش هم جبران کرد. ولی خب حالا منم تصمیم گرفتم یه همچین کاری رو بکنم و اینجور نشون دادن استاپا و ضرر و اینا و دلایلی که میشد ازش جلوگیری کرد و دلایلی که استاپ میخوردیم میتونه تو طرز فکر ما برای اینکه بعداً همچین اتفاقایی میفته چیکار کنیم خیلی کمک کننده باشه. اول از همه از این طرف ما میایم دیلینگ رنج 1 دقیقه‌مون رو مشخص میکنیم. همین روندی که داشته میومده بالا در طول سشن آسیا، ما یه روند رو به بالایی داشتیم که اومده تا اینجا که رسیده برای ما دیلینگ رنج های پشت سر همی داشته که داشته به سمت بالا میشکسته و این آخرین دیلینگ رنجی بود که ما قبل از این مدل 2022 که اینجا مارکت شیفت نزولی زده داشتیم. خب توی این دیلینگ رنج چه اتفاقی افتاده؟ قیمت در طول سشن آسیا که دیگه آخراش بوده، اینجاها ساعت شده 12 تو ارزون فروشی و گرون فروشی بوده، بعد از ساعت 12 که روز واقعی از دیدگاه الگوریتم ایپتا شروع میشه بازم توی گرون فروشی ارزون فروشی این دیلینگ رنج گیر کرده بوده، اینجا یه استخر نقدینگی ساخته بوده، این کفای برابر. ساعت 1 که میشه اینجا راه میفته میاد زیر همه اینا رو میزنه و بعدش میشکنه دوباره به سمت بالا. حالا شکستش به چه صورتی بوده؟ اول که اینجا میاد دیلینگ رنج ما رو اکستند میکنه، بعد میاد اینجا یه شکست نامعتبر میزنه ولی چون اصلاح بعدش نمیده اینو در نظر نمیگیریم و اگر این سقف رو ادامه بدیم اینجا میبینیم که یه شکست معتبری برای ما شکل داده و شکست رو به بالا داشتیم. حالا دیلینگ رنج ما منتقل میشه و به این صورت در میاد و اینجا یه بار هم اکستند میشه. اگر شما اینو در نظر گرفته بودید درست بود، اگر اینو شکست معتبر در نظر نمی گرفتید و همین دیلینگ رنج رو در نظر می گرفتید بازم درست بود و شما اینجا دنبال خرید کردن بودید، ولی اگر خرید می کردید استاپ می خوردید و این استاپ شما اشتباه نبود، شما بر طبق اصول و روند و قوانین درستی که توی کار وجود داره خرید کرده بودید و استاپ خورده بودید. ولی بعد از اینکه استاپ خوردید اگر هیجان زده نمی شدید و صبر می کردید، می گفتید حتما یه جا اشتباه شده، حتما جایی شاید اشتباه نشده باشه، شاید روند بازار برگشته دیگه، تا قیامت که همیشه یه طرفه حرکت نمیکنه، یه جاهایی هم باید برگرده. از توی 1 ساعت هم احتمال دادیم طبق اون 2 سناریویی که اول کار گفتم احتمالاً قیمت باید بیاد یه اصلاحی بده، بعدش یا بره پایینتر یا برگرده بیاد بالا. پس وقتی که این استاپو خوردی که درست هم بوده و این استاپ همون ضرراییه که میگن جزئی از این کاره، چون شما طبق چارچوب و اصول کاریتون کار کردید و استاپ خوردید، بعدش صبر میکنید و مثل اینجا امیدوارم برقا نره، دوباره برقرار باشه اینترنت و چارت و همه چی و شما اگر بعدش هیجان زده نشید و سریع نخواهید اون ضررتون رو جبران بکنید، میبینید که اینجا یه مارکت شیفت نزولی داریم که سرعت و قدرت هم دیگه کاملا توش مشخصه و این یکی از ساده ترین مدل های منتورشیپ 2022 و مارکت شیفتیه که اونجا بهمون مایکل یاد میده. و توجه بکنید اینجا باز هم اون اتفاقی که تو ویدیو قبلی هم گفتم اتفاق افتاده، هم از بالا اومده نقدینگی رو جمع کرده، هم
از پایین. یعنی اینجا هم باز ببینید کفای برابر ما داشتیم. وقتی که هر دو طرف بازار تراکنش‌های بانکی انجام میشه، اونجا یه چیزایی داره اتفاق میفته و اون همین مارکت شیفتیه که اینجا اتفاق افتاد. حالا اینجا مارکت شیفت ما خیلی تمیز و واضح اتفاق افتاده. خیلی جاها این شکلی نیست. ولی اگر این موردی که گفتم رو در نظر بگیرید، حتی اگر اینجا واضح هم نباشه، اینجاها اوضاع خراب باشه و اومده باشه این زیرو جمع کرده باشه، چون از بالا و پایین این کار انجام شده که بانک‌ها اومدن تسویه بانکی انجام دادن، این بالا توی این نقدینگی بالا اول سفارش‌های خریدی که داشتن رو تسویه کردن و بعد شروع کردن به برگشت قیمت. وقتی که اتفاق افتاده شروع کردن به سل گرفتن و اولین جایی که سیو سود کردن این پایین بوده و بقیه‌اش هم حالا پایین‌تر خالی کردن. وقتی که از هر دو طرف نقدینگی رو جمع میکنن و شما انتظارم دارید توی دیلینگ رنج یک ساعتی که قیمت بیاد سمت ارزون فروشی یا دیسکانت، اینو شما میتونید مارکت شیفت در نظر بگیرید. حالا اینجا خیلی تمیز و واضحه، همیشه شاید اینجوری نباشه، ولی با این دیدگاه شما میتونید اینو در نظر داشته باشید. از طرف دیگه توی 5 دقیقه اگر استخر نقدینگی که نزدیک قیمت هست رو در نظر میگرفتید که میشه این پایین، چون شما دیدگاه نزولی داشتید اصلا امروز و اولین جایی که وقتی اگر امروز نزولی باشه به سمت EQ یک ساعته یا 50% یک ساعته، پس اولین جایی که میزنش اینه، نقدینگی این زیره. تا بعدش باید ببینیم باز میاد پایین یا مثلا امروز دوباره برمیگرده از بالا هم باز یه سری کارا رو انجام بده. اینو مشخص میکنیم برای خودمون و نگاه میکنیم ببینیم که داره توی تایم فریمی که کار میکنیم مثل 1 دقیقه که همه اتفاقات معمولا اینجا شروع میشه. حالا چون ثانیه خیلی توش کار کردن ممکنه واسه خیلی سخت باشه ولی لازم اصلا نیست. 1 دقیقه رو در نظر میگیریم که همه اتفاقات اینجا شروع میشه و میتونیم اینو در نظر داشته باشیم که این مارکت شیفت که احتمال زیاد با S&P هم اینجا با نقره هم اینجا واگرایی داشتیم، چون این بالا تو سقف آسیا نزدک و S&P هم امروز یه واگرایی داشتن و بعدش ریخته به سمت پایین. دیگه تاییدیه های زیادی داریم برای اینکه قیمت میخواد بیاد برسه به اینجا. حالا منتظر چی میشیم؟ حالا این تا بخواد باز بشه وقتمون رو خیلی میگیره. وقتی که این اتفاق میفته و این مارکت شیفت با این قدرت زده میشه، مخصوصا وقتی که از بالا و پایین همه رو میریزن بیرون، باید بیایم دنبال بریکر بگردیم. این میشه بریکر ما و قیمت اومده روی بریکر سفارش ها رو پر کرده و همینجا رو در نظر بگیرید. اینجا هم توی تایم فریم های پایین تر یه ساختاری ما داریم که آخر سر اومده اینجا برگشته بالا، دوباره همین اتفاق اینجا هم کوچیکش افتاده، اینجا دوباره همه رو ریختن بیرون و بعدش هم از پایین اومدن همه رو ریختن بیرون. اگر ما بتونیم این ویدیومون رو امروز تکمیل کنیم، از پایین هم دوباره اومدن همه رو ریختن بیرون. نگاه کنید من این VPN رو خاموش کنم، نمیدونم یا روشن کنم. و اینجا هم یه همچین اتفاقی افتاده، من حسابی با اینترنت درگیرم. اینجا هم دوباره یه همچین اتفاقی افتاده و برگشته دوباره یه مدل 2022 دیگه هم اینجا شکل داده که دقیقا همچین اتفاقی که اینجا داشتیم اینجا هم افتاده و بعدش که دیگه به سمت پایین حرکت کرده. اینو تا اینجا داشته باشید. اینجا میشد همچین اشتباهی کرد که این خیلی هم پیش میاد و شما دنبال خرید کردن باشید و برگرده و شما رو بندازه بیرون. ولی اگر صبر میکردید حتی اینجا هم نمیخواستید وارد بشید، چون ساعت 1:30 هنوز 2 هم نشده که کیلزون لندن شروع بشه. بیشتر صبر میکردید اینجا اگر استاپ خورده بودید ازش جلوگیری میشد و بعدش که اینو میدیدید متوجه میشدید که روند داره تغییر میکنه. یه نکته دیگه هم اضافه کنم به این ویدیو، اونم اینه که وقتی یه همچین اتفاقی میفته، چون اونایی که توی این روندا خرید کرده بودن و خریدار بودن و مخصوصا اینجا هم که به سمت بالا شکست
که اینجا ما یه تریدینگ رنجی داشتیم که این رنج ما اومده به سمت بالا شکسته و خیلی ها اینجا وارد پوزیشن های خرید کرده. وقتی که با همچین قدرت و سرعتی برمیگرده پایین، اون خریدارا یا از بازار میفتن بیرون یا استاپاشون بزرگتره و میفتن تو دردسر، یا یه سریایی که خیلی تازه کار هستن، یه سری مؤسسه ها و شرکت ها و خیلی های دیگه استاپشون که این زیر بوده وقتی اینو میبینن جابجاش میکنن میارنش پایین تر. اگر قیمت برگرده بالا، اونایی که بر اساس این شکست خرید کردن یا این بیاد بالا سر به سر از پوزیشنشون خارج میشن چون فهمیدن که دیگه اوضاع خرابه، یا اینی که از پایین تر خرید کردن اینجاها دیگه تو سود، اینجاها خرید کردن اینجاها یکمی هم تو سود میبندن و دیگه مفهومی به عنوان نقدینگی اینجا وجود نداره. به همین دلیل این دیگه بالاتر نمیاد و هر جایی که استاپ خریدارا باشه اینجا زده میشه و میفته بیرون. نهایتش اینجاست که اونایی که از اون اولی که خرید کردن هنوز اینجا نگه داشتن استاپاش سرسای لیکویدیتی رو و اینجا میاد میریزتشون بیرون و شما میتونستید با ساختاری که اینجا داره به سمت پایین حرکت میکنه وارد پوزیشن های فروش بشید حداقل تا اینجا و بعدش بررسی کنید که باز میره پایین تر یا اینکه مثل امروز دوباره برمیگرده بالا سراغ این سقفه. یه نکته دیگه هم اینجا وجود داره و اون این فیر ولیو گپیه که اینجا وجود داره در مورد مسئله‌ای به نام unfinished business. یه سری کارهایی که هنوز تکمیل نشده. ما میدونیم که توی ساختارهایی که روند قیمت توش حرکت میکنه، وقتی که مثلا روند ما نزولیه توی اون ساختارها باید بیاد توی گرون فروشی و بعد بریزه. یا مثلا اگر اینجا یه دیلینگ رنجی داریم به عنوان مثال، آرایه های گرون فروشیمون یکی از مهمتریناش این فیر ولیو گپه که قیمت وقتی که این کف رو درست میکنه و دیلینگ رنج ما مشخص میشه ما توقع داریم برگرده بیاد بالا توی این فیر ولیو گپ و از اونجا بریزه. من خودم اینجا منتظر فروش بودم، دیدم توش قیمت نیومد دیگه، اینجاها تو برگشتش وارد شدم و اینجا باز یه دونه از اون آنفینیش بیزنس ها میمونه، یه دونه از اون کارهای ناتمومشون باقی میمونه. پس یکی شد این فیر ولیو گپی که اینجا هست، یکی شد گرون فروشی این مارکت شیفتی که زده شد. حالا بریم ببینیم بعداً چه اتفاقی میفته. ما قبول داریم، اینو درک کردیم قبلا که قیمت وقتی که میخواد حرکت کنه باید قبل از اون حرکت وقتی بخواد دیگه مثلا بریزه بالاتر توی محدوده‌های پرمیوم بازار آنفینیش بیزنس نباید مونده باشه، باید قیمت متعادل شده باشه. اگر نشده باشه وقتی که نقدینگی جمع شد، این نکته خداست خودش، وقتی این نقدینگی جمع شد و برگشت قیمت بالا، اینجاها میتونه به عنوان تارگت پوزیشن های خرید باشه واسه ما، هم توی گرون فروشیه هم تو پرمیومه، هم این که کار ناتمومی هست اونجا و قیمت اینجا نقدینگی رو جمع کرده، اون زیر سفارش ها رو پرو خالی کردن و بعدش دوباره اینجا یه مارکت شیفت با مدل 2022 داشتیم و اینجا یه دونه بریکر داشتیم که قیمت اومده روی این بریکر و از اینجا برگشته بالا. چرا اینا رو در نظر نگرفتیم؟ به خاطر اینکه برقا رفت و نتونستیم بقیه‌اش رو توضیح بدیم. خب به خاطر اینکه ببینید اینجا روندی که ما داشتیم داشته میشکسته اصلاح میداده، میشکسته به پایین اصلاح میداده و اینجا که شکسته به پایین این آخرین شکست ما بوده. اینا دیگه شکست نیستش که اینا توی همین محدوده قیمت مونده. پس بریکر اینجا میشه این. شما ممکن بود اینو در نظر میگرفتید و هیچ وقت قیمت نمیومد بهش بخوره. ببینید ولی بریکر واقعی ما اینجا این بوده که بعد از اینکه دوباره اینجا نقدینگی این پایین که این خطه باشه که مشخصش کردیم اومده جمع شده، از پایین دوباره تسویه انجام شده،
از بالا هم که یه دونه از این فانتوم ترن لاینا که توی منتورشیپ 2016 مایکل در موردش گفته اینجام ساخته شده بوده اومده برگشته، از بالا هم دوباره یه سری تراکنش‌ها و تصفیه‌های بانکی انجام شده و بعد دوباره توی این بریکر 2 بار موقعیت خرید به ما داده و به این فرولیو گپ سر زده قشنگ. اینجا ببینید حتی اینجا که شکسته شده برگشت به این 1/4 پایینیش داشتیم و بعد راه افتاده رفته بالا و بعد این قیمت اومده سراغ جای بعدی که کار ناتموم توش مونده بود، یعنی این گرون فروشیه و بعدش هم که بازم دوباره رفته بالاتر. از همین جا هم یا از این بریکره یا از همین فرولیو هم که مونده بوده و اینجا اومده کارو توش تکمیل کرده، ما میتونستیم به سمت گرون فروشی اینجایی که از قبل سفارش مونده بود باز وارد معامله بشیم. یعنی تمام این مدل خریدی که اینجا اتفاق افتاده، این مدل خرید بازارساز هم هست دیگه، تمام این پاور آف تیری که اینجا اتفاق افتاده، من تمام سعیم اینه که به شما نشون بدم همه این دانشی که مایکل داره بهمون یاد میده تو تمام این اتفاقات داره با همدیگه اتفاق میفته. ببینید این میشه مخصوص سشن لندن، انباشت پاور آف تیری، جودا سوینگ، حرکت اصلی. حالا خود این حرکت اصلی میتونه جودا سوینگ پاور آف تیری کل امروز باشه. اینم از این. در کل تمام این دانش داره اینجا با هم اتفاق میفته و شما میتونستید ازش استفاده کنید و اینجا هم یه دلیلی که مارکت شیفت در نظرش نمیگیریم که اومده این پایین رو شکسته یا اینجاها شاید شکستی توی تایم فریم 1 دقیقه ما دیده باشیم و فکر کنیم که اینجا هم مارکت شیفت زده شده و دیگه از اینجا میخواد بره پایین، همش اشتباه بود و سفارش روی این بریکر پر شده. حتی اینجا رو ببینید، اینجا هم یه مدل 2022 کوچیک اتفاق افتاده، از بالا یه شکار ریز داشته، بعد از پایین سرعت و قدرت، مارکت شیفت نزولی، اصلاح و بعد ریزش. ولی ریزش ما تا این بریکره بوده، یعنی ما میتونستیم زیر این کف از این پوزیشن فروشمون هم خارج بشیم و بعد صبر کنیم ببینیم بریکره میشکنه یا اینکه حمایت میکنه قیمتو، چون این محدوده حمایت اصلی و سازمانی و بانکی هست دیگه و حمایتش میکنه میره بالا یا نه. و تمام این اتفاقاتی که اینجا افتاده تمام اینا قابل معامله بوده و به همین زیبایی و اینقدر دقیق و الگوریتمی همه چیز داره اتفاق میفته. من چون خودم روی طلا کار میکنم و کمتر رو نزدک میرم کار میکنم، مثالایی که میزنم و اشتباهات و نقاط قوت و چیزایی که نکات آموزشی خیلی خوب و مفیدی هست رو روی طلا مثال میزنم، ولی همه جا همین جوری داره کار میکنه، همه بازارها داره همین جوری کار میکنه. ولی خب الان تو این دوره زمانی طلا بعدش نزدک و اینجور دارایی ها تمیزتر و الگوریتمی تر کار میکنن. امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.